میدونستی تئاتر به مدت 1000 سال ممنوع بوده؟ یعنی مردم به جای اینکه برن نمایش ببینن بعد میرفتن کلیسا و دعا میکردن و به حرفای پدر روحانی گوش میکردن تا سرگرم بشن. بعد تازه به جای قصه گفتن مجبور بودن برن به گناهانشون اعتراف کنن. این ویدیو راجع به همون 1000 سال ممنوعیته. سلام، من ماهیم و این کانال من پرپل ماهیه. خیلی خوش اومدین. من اینجا راجع به تاریخ تئاتر براتون صحبت میکنم. اگر این اولین ویدیویی هست که دارین میبینین، پیشنهاد میکنم که برین و این مجموعه ویدیوها رو از ابتدا ببینین، چون همشون به ترتیب زمانی پیش میرن. توی این قسمت قرار راجع به قرون وسطی براتون صحبت کنم. توی قسمت قبلی یه مقدمه ای رو راجع به قرون وسطی گفتم، چون که امپراتوری بیزانس هم همزمان با همین دوره هستش، یعنی بین قرن‌های 5 تا 15 میلادی. توی این قسمت قرار راجع به پارت غربی اروپا و اصل قرون وسطی صحبت کنم. من الان توی کلیسا هستم، ولی الان میرم بیرون و ادامه ویدیو خارج از کلیسا هست. با من همراه باشید. اوکی، من اومدم بیرون. توی قسمت قبلی گفتم که توی سال 330 بخش شرقی امپراتوری بیزانس رو پایه‌گذاری کرد که خیلی تلاش کردن که ارزش‌های روم باستان رو حفظ کنن. توی سال 476 هم بخش غربی سقوط کرد و به دست امپراتوری آلمان افتاد. بعد از این اتفاقا به دلیل جنگ‌ها، قحطی و بیماری بخش غربی بسیار رو به زوال بود و همینطور اون گستره جغرافیایی روم باستان به بخش‌ها و کینگدم‌های کوچکتر تقسیم شد. کم کم سلسله مراتب کلیسایی قدرت گرفت و تمام بخشای زندگی مردم و دولت رو از جمله هنر، سیاست، مکانهای آموزشی، تفریحی رو همه رو زیر سلطه خودش قرار داد و حتی زبان محاوره و نوشتاری مردم رو هم تغییر داد. توی قرن‌های 6 و 7 بود که زبان لاتین تنها زبان ادبی در اروپا شناخته شد. همچنین تنها مراکز آموزشی در جهان غربی هم کلاً مدارس رهبانی یا همون روحانیان بودن. وایسا، پس تئاتر چی شد؟ تئاتر که تعطیل شدن، مسابقات گلادیاتوری و جشنواره‌های خدایان مختلف هم کلاً تعطیل شدن. اما مردم چجوری سرگرم می‌شدن؟ با 4 چیز. اولیش گروه‌های کوچیک و سیار مایم‌های رومی هن که از شهر به شهر سفر می‌کردن و توی کوچه و بازار اجرا می‌کردن. دومیش یه شکل نمایشی بوده به نام اسکوپ. توی اروپای شمالی یه خواننده یا نقالی بوده که افسانه‌های قهرمان‌های توتنی رو بازگو و اجرا می‌کرده که البته این گروه هم از طرف کلیسا و دولت حمایت نمی‌شده و یه جورایی طرد شده بودن. سومیش جشنواره‌هایی بودن که از زمان باستان هنوز بین مردم رواج داشتن، مثل جشن باروری بهار یا تغییر تابستون به زمستون که هنوز با اینکه مسیحیت غالب شده بود مردم جشن می‌گرفتن. البته کلیساهای مسیحی هم بیکار نشستن و این جشنواره‌ها رو جایگزین با جشن‌های مذهبی کردن، مثلا جشن عید پاک که به جای آیین باروری بهاری بود. 4مین شکل نمایشی توی این دوران درام عبادی یا دراما لیتورژیکو بوده. توی قسمت قبلی گفتم که بازیگری و نمایش از دید مسیحیان کلاً یه گناه مرگبار بوده. چرا؟ چون که بازیگر داشته جعل هویت انجام میداده، نمایش هم که در راستای پرستش خدایان دروغین بوده. در نتیجه کلاً یه گناه مرگبار بوده. ولی مسیحیان از عناصر نمایشی برای بازگویی داستان‌های حضرت مسیح و داستان‌های انجیل استفاده می‌کردن و چون داشتن یه حقیقت مقدس رو تجسم می‌بخشیدن، نه تنها گناه نبوده بلکه خیلی هم مورد احترام و ستایش قرار می‌گرفته.
قدیمی ترین و معروف ترین درام عبادی کوئم کوآریتیز به معنی به دنبال چه کسی میگردی بود که کلاً 4 تا دیالوگ بین 3 مریم و 1 فرشته بود که اونا دنبال مسیح بودن ولی مقبره خالی بود و فرشته گفتش که دنبال چه کسی میگردین، مسیح عروج کرده. این نزدیکترین چیزی از درام هست که بعد از 5 یا 6 قرن ممنوعیت اولین بار در سال 925 میلادی توسط اسقف اعظم وینچستر در انگلیس در کلیسا اجرا شد. و 1000 تا نمونه دیگه از این 4 تا جمله پیدا شد و مردم خیلی ذوق زده شده بودن از دیدن درام و همین 4 تا دونه دیالوگ. یه چیزی در حد اولین بار که مردم اولین فیلم تاریخ سینما رو دیدن و فکر کردن الان قطار میاد داخل سالن. اتفاق بعدی که حتی من رو هم خیلی تعجب زده کرد این بود که یه خانومی یه راهبه خانوم توی شمال آلمان توی سال 937 میلادی به نام روزویتا 6 تا نمایشنامه کمدی مذهبی نوشته که از کمدی‌های روم باستان الهام گرفته، مخصوصا از ترنس، که خب به نظرم خیلی عجیبه چون که برای دوره‌ای که کل درامشون 4 تا دیالوگ بوده خیلی عجیبه که این خانوم اومده 6 تا نمایشنامه مذهبی نوشته و خب اصلا معلومم نیست که اینا اجرا شدن یا نه، به خاطر اینکه اولین چاپشون سال 1500 بوده که خب میشه 6 قرن بعد. البته این اوضاع قرن به قرن تغییر میکنه، مخصوصا بعد از جنگ‌های صلیبی و در ارتباط بودن با امپراتوری بیزانس و اعراب کلاً شکل مدارس و کلیساها تغییر میکنه. نمایش‌ها در مورد زندگی حضرت مسیح و کلاً داستان‌های انجیل بیشتر میشه و خب اونا اصلا مجبور هم بودن که بیشتر از نمایش و درام استفاده کنن، به خاطر اینکه مردم اون زمان بیشترشون اصلا سواد خوندن و نوشتن نداشتن و خب برای آموزه های دینی چی بهتر از دیدن یه درام عبادی. فکر کنم نیازی نباشه که اشاره کنم که همه بازیگرا آقایون روحانی بودن و هیچ بازیگر حرفه‌ای وجود نداشته، همچنین بازیگر خانوم هم اصلا وجود نداشته. تا عصر شکوفایی درخشان درام در اروپای مذهبی بی یعنی تا قرن‌های 14 تا 16 میلادی، چون که این دوره مخصوصا خیلی دوره مهمی بوده برای شروع یک دوره بهتر به نام رنسانس، چون که مورخان معتقدن که پایه‌های فکری رنسانس از همین قرن 14 شروع میشه. حالا چرا میگیم عصر شکوفایی درام؟ چون بالاخره اواخر قرن 13 به ذهنشون رسید که میتونن بیان بیرون از کلیسا اجرا کنن، مثلا جلوی در کلیساها، توی میدون بزرگ شهرها یا حتی آمفی‌تئاترایی که از روم باستان باقی مونده بود. دیگه چی؟ زبان نمایش‌ها از لاتین به زبان بومی مناطق تغییر کرد. یعنی چی؟ یعنی که مثلا برای اولین بار توی فرانسه یه نمایشی درباره آدم و حوا به اجرا بردن که زبان دیالوگ‌ها به زبان فرانسوی بود ولی زبان آوازها همچنان لاتین بودن. بعد چی شد؟ یه چیزی اختراع شد به نام سایکل پلیس. البته خیلی اختراع نبود، مثلا شاید اکتشاف بود. حالا توی یه جشنواره به نام کورپوس کریستی توی قرن 14 می اومدن و داستان‌های انجیل و داستان‌های حضرت مسیح رو پشت سر هم توی یه سیکلی اجرا می‌کردن. کجا؟ خارج از کلیسا. کجای خارج؟ بستگی داشت به منطقه. یه جای مثل انگلیس واگن‌های سیار نمایشی داشتن، یه جاهایی هم مثل ایتالیا چون معماریشون خوب بوده صحنه ثابت داشتن که چندین تا صحنه کوچیک کنار هم بوده که مردم خودشون انتخاب میکردن کدوم اجرا رو ببینن چون اجراها همزمان بوده. و خب قاعدتاً جایی هم برای نشستن تماشاگران وجود نداشته، چون که تماشاگرها که برای سرگرم شدن نیومده بودن، برای این اومده بودن که آموزه‌های دینی رو یاد بگیرن و قاعدتاً باید
زجر میکشیدن. ولی خب حالا بازیگرا کیا بودن؟ بازیگرا همچنان یه سری روحانیون و آقایون روحانی بودن و مردم عادی. یعنی چی؟ یعنی مثلا اگه داستان نوح بود، صنف نجارا می اومدن صحنه کشتی سازی رو اجرا میکردن و خب قاعدتا این کار رو برای ثوابش انجام میدادن، نه برای پول یا اموال دنیوی. نمایش‌ها دکور داشتن، وسایل صحنه داشتن، بازیگرا لباس داشتن و میشه گفت بعد از 1000 سال بالاخره هنر نمایش و تئاتر با یه موضوع متفاوت به زندگی برگشته بود. در مورد نمایشنامه‌ها، کتاب‌ها، کارگردان‌ها، بازیگران و کلاً تئاتر در این دوره جزئیات خیلی بیشتری وجود داره که در کتاب تاریخ تئاتر جهان نوشته اسکار براکت هست و بهتون پیشنهاد می‌کنم که اگر علاقه‌مند هستین به این حوزه حتماً فصل 4 و 5 این کتاب رو مطالعه کنید و همینطور کانال من رو هم سابسکرایب داشته باشید. در راستای عصر شکوفایی درام در اروپای مذهبی باید بگم که به طور کلی 3 شکل اجرایی وجود داشته که همونطور که گفتم خارج از کلیسا و با بازیگر و صحنه و تشکیلات اجرا می شده. اولیش نمایش‌های معمایی بودن یا میستری پلیز و معمای داستان‌های پیامبران و مقدسین رو میشکفتن و خیلی هم طولانی بودن، مثلا 20 ساعت همزمان اجرا میکردن. ولی خب قاعدتاً چون بازیگران این نمایش‌ها مردم عادی بودن، این نمایش‌ها پیام‌های مذهبی داشته ولی امر کلیسایی نبوده و بیشتر بازتاب زندگی اجتماعی و اقتصادی مردم بوده. دومیش نمایش‌های پشن بود که هم خصوصیات نمایش معمایی، فقط راجب مسیح و دوستاش و زندگیش و صلیب کشیدنش و اینا بود. سومیش که من رو خوشحال‌تر میکنه چون که یه نویدی میده از تغییر از این دوران تاریک قرون وسطا، در واقع نمایش‌های اخلاقی یا مورالیتیز هستن که راجع به اخلاقیات انسانی مثل مبارزه خیر و شر صحبت میشده. قاعدتا نباید انتظار داشته باشیم که یهو استریپر نود بیاد روی صحنه برقصه چون هنوز قرون وسطاه. تهش معروفترین نمایشنامش اوریمن بوده که یارو میره دنیای بعد از مرگ و روز حسابرسی میفهمه که فقط اعمال خوب و دعاهای خیرش به دادش میرسن و پول و اموال و دوستاش همه بای بای. اما چرا امیدوار کننده است؟ چون که داره یک سفر قهرمانانه تک نفره انسانی رو نشون میده که خب خیلی تاثیر زیادی روی اومانیسم یا همون انسانگرایی در رنسانس داشته. البته این رشد شکوفایی بیشتر هم میشه و ژانرهای غیر مذهبی یا سکولار رو میسازن. حالا نمایش‌ها خیلی ضد مذهب نبوده ولی خب یه تریبون عمومی بوده برای انتقاد از سیاست و اوضاع اجتماعی اون دوران. مثلا یه ژانری بوده به نام لافارسا که حالا به فارسی میشه فارس ولی خب هیچ ربطی به فارسی نداره و هیچ ربطی به این ما ایرانی نداره. توی لاتین به معنای شوخی یا مسخره بازیه که موضوعاتش هم اصولا موضوعات کلیشه‌ای مثل زندگی زناشویی و دورویی بین دوستان و این چیزا بوده و خب طنز هم بوده و مردم میتونستن خوب و بد زندگی رو یاد بگیرن. توی قرن 16 میلادی یه سری جنبش‌های اصلاحات دینی در ادبیات و هنر شکل میگیره و درام‌های مذهبی و کلاً مذهب کمرنگ‌تر و کمرنگ‌تر میشن تا دوره درخشان رنسانس شروع میشه که توی ویدئوهای بعدی میگم که چجوری همه چیز تغییر میکنه و هنر درست حسابی کلاسیک غربی چجوری دوباره پیداش میشه. که خب برای باخبردار شدن از این ویدیو که ویدیو بعدی مجموعه هست حتما باید کانال رو سابسکرایب داشته باشین و زنگوله نوتیفیکیشن رو هم فعال کنید. توی کامنت ها برام بنویسید نظرتون راجع به این 1000 سال ممنوعیت تئاتر و کلا این تغییرات چیه و اگر کسی از دوستانتون هم علاقه‌مند هست به این هنر نمایش حتما این ویدیو و این مجموعه ویدیوها رو براشون ارسال کنید تا ببینن. خیلی ممنون که تا آخر این ویدیو همراه من بودین. خدافظ.